خب عزیزان جان، با اپیزود دیگه در خدمتتونم. در واقع با اپیزود دیگری از سری اپیزودهای چای با کاتلین در خدمتتونم. امیدوارم چای خود رو ریخته باشید و بریم قسمت بعدی کروتین که ببینیم چه خبره. مثل این که یکم حالا توتوریال تور داره که یکم فکر کنم راجع به چنل اینا میخوایم. How to use coroutine intelligently to perform network requests without blocking the underlying thread or callback. اشکال نداره، بریم ببینیم یه مقدار چیه نپرایتتون کلا میگتون نیاز نیست که اینو بشناسید. You learn how to use suspendable functions, send requests concurrently using coroutine, how to share information between different coroutine using channels. و چون به فایده چنل اساسا کاربرد اصلیش میگن که واسه بس دقیقا شیر کردن دیتا بین کروتین هاست و توی سطح چیز، تو سطح مثلا تو اندروید مثلا از فلو و شیرد فلو و از شیرد فلو میگن استفاده بکنید چون جای چنل. حالا چون شیرد فلو رو تو میتونی استیت ایور در واقع لاف سایکل ایور هم ازش استفاده بکنی. اون داستان فکر میکنم APIش بود collect as a state with life cycle. یه API داریم که این قضیه رو چیز میکنه. بنابراین یادت باشه، چون اصلا من خودم یه مدت خیلی دودل بودم که آقا بالاخره از چنل باید استفاده کرد توی ویو مدل یا از شیرد مثلا فلو یا فلان بسیار. اینا چه فرقی با هم دارن؟ این دو چی میگن پارادوکس همیشه تو ذهن من، پارادوکس که نه، ابهام تو ذهنم بود تا اینکه بعد دیگه این چیزا این مدت تکمیل‌تر شد و دیدیم گشت میگیم که آره مثلا چی میگن پرکتیس معمولا بست پرکتیس، نه بست پرکتیس توصیه اینه اصلا فلسفه چنل آخه یه چیز دیگه است و این که داستانه. خب before you start بیا گیتو کلون بکن، کد رو رام بکن، از این مسخره بازی ها. اومده این اینترفیس تعریف کرده get org repost call و contribute call که اون رو داریم. چیز خاصی نداره. This API to use the open request blocking.ktx it's implemented. اومده فلان کرده، سرویس و ریکوست رو داده، چیز کرده، اکزیکیوت کرده، also log response کرده، بادیش رو گرفته، اگه نه یه دونه امبیدی لیست. در نهایت این ریپو دات فلت مپ سرش زد و بعدش یه فکر کنم یه دونه API کال دیگه کرد که آره دیگه، چون این API کال دیگری است که فلان بسیار فلان. خب at the first report regulatory number 1 at this point no request is sent. پس این execute request رو داره میزنه. when you get the response from the log the user فلان. finally the error to avoid repeating فلان یه دونه فانکشن، یه دونه در واقع اکستنشن فانکشن روی ریسپانس نوشت با جنریک تایپ و لیست تی که خوشم لیست تی برمیگردونه. البته پایینیه رو بادی لیست اونه، بادی لیست در واقع اونه. آره همینه که اون توش کرده. ببین کجا استفاده کرده داشت. خب دیسلاگینگ آوتپوت فلان خب داره مینترنت رو بلاک میکنه دیگه که این خوب نیست. که مثلا ببین بذار من چرا زوم نمیکنم یادم میره، ببخشید بیا اینجا. خب نکن UI لود کرد ریپو چی کانتریبیوت 1 2 فلان اند بعد آپدیت ریزالت. خب بعد لیست آپدیت. خب blocking the UI thread when user فلان update result. خب here goes the code. They update the UI so it must always be called from the UI thread. خب since local is used also the UI thread become block and the UI is frozen. اوکی ولی خب به خاطر اینم گند دیگه در نهایت. تاسک 1
user contribute مثالشو دوست ندارم. callbacks use a background thread یه thread چیز کرد که اینو لود بکنه توی اون. بنابراین thread UI load این کارشو میکنه و بعد آپدیت میکنه. the signature of the now when the user swing utilities invoke later فلان update خوشم نمیاد دیگه باز contribute فلان 1 2 call enq on response بازم خوشم نمیاد suspending function get all people اینا suspendable کرد good task 4 چرا کردی کار این هم ساسپند میشه القاعده این رو میگیر کال کرد و اینم در نهایت چیز کرد aggregate اینو روی فلت مپ داریم. خب should be defined as a suspended function unit no longer to call execute which return coroutines block suspend thread coroutine اینا رو به این مپ میکنیم توی کد بالا. لانچ کرد خیلی چیز خوشگلی من دوستش دارم. پس اینطوریه که خب کروتین یه دونه تو ساسپندد رو چیز میکنی اون میتونه به کاراش ادامه بده و بعد مثلا ریسالت که اومد بیاد ما بقیه کاراش این کروتینه رو پی بگیره. پس ساسپندد پس این چیز شد کانتریبیوت 1 برو بگیر بعد بیا یه همچین حالت در نمیاد. VM دیباگ و کانکارنسی و آره بس ایسینک و لانچ رو داریم که ایسینک در واقع وای میسته ولی لانچ ولش میکنیم. با ایسینک میتونیم نگهش داریم چون ببینیم چیکار کرده اینا لود دیتا پرینت دیلی فلان پس یه لود دیتا در واقع نکتهش چیه؟ نکتهش اینه که ببین یه دونه الان یه دونه ایسینک درست با ایسینک در واقع درست کرد که یه دونه دیفرد برمیگردونه که رپ میکنه یه دونه اینت رو این چون یه دونه اینت برمیگرده در نهایت دیگه. بنابراین این چیز میکنه ولی میگه که واسه فکر میکنم وای میسته دیگه چون اویت بالا گفت یا پایین To get the result of the coroutine, you can call await on the deferred instance. So while waiting for the result, the coroutine that's this in is called from the suspended. چون فکر کنم اینجا لود میکنتش اینجا چیزش میکنه کال میکنه اگه اشتباه نکنم. اینو چیزشو نذاشت رامبلنگ you can await all to await for the result of the all of them. run blocking یک لیستی از چیزه یک لیست از async هاست که باید میگه که آقا await all بکن و بعد سام بزن. من async الان شک دارم که وقتی await میزنی سرش کال میشه یا همون لحظه کالش میکنه چون یه دونه دیفرنت برمیگردونه که شبیه لانچ میمونه که یه دونه جاب برمیگردونه ولی خب لانچ میشه بالاخره. حالا میبینیم چون قطعا تو داک هست. when each coroutines request is خب نکن ریپو فلان کانتریبیوت کرد اینا کرد بگیر بعد فلان تاسک یک لیستی از یوزر و اینطوری async deferred all solution deferred کرد all flat aggregate async dispatcher default. How to change the coroutines in different threads? It's from the common thread pool specify dispatcher کارش اینه که ترد اون کروتینه رو توی تردی کال میکنه که مناسب اونه. مثلا dispatcher.io اینو میبره توی ترد پولی که
تردای آی او توشن یا دیفالت واسه سی پی یو بود دیگه، سی پی یو هیوی هست. بذار shared pool of thread on JV. What thread or threads the corresponding the coroutine should run. حالا اون dispatcher default the shared pool of threads on the JVM. This pool provide a means for parallel execution. It consists of as many threads as there are CPU cores available, but it will still have 2 threads if there is only 1 core. اینو نمیدونستم که حتی اگه یه کور هم داشته باشی بالاخره 2 تا ترد رو، البته منطقیه دیگه، فکر کنم یکی واسه مین نگه داره یکی واسه بک‌گراند، یه همچین حالتی. جالب شد. باید دیفالت نگو واسه خب خب for instance the log is started on the worker 2 thread and coroutine continued on worker 1. یعنی حتی ممکنه جابجا بکنه بین تردهای مختلف. این دیگه خود اون پشت خوش هندل میشه، تو دیگه نیاز نیست که کاری بکنی. خوشگل بود، حال کردم. To run the code only on the UI thread specify dispatchers.main. آره تو انیت هم همین کار میکنیم. اون وقتی میخوایم چیز بکنیم with context dispatcher.main. در واقع لانچ کردی، خب این میاد یوزر رو میگیره، ریکوست میزنه یوزر رو میگیره. وقتی برگشت، آره دیگه وقتی برگشت، چون لانچ که نکنه این یه ساسپندبل فانکشن حتی باید اجراش تموم بشه و بعد کانتکست رو عوض میکنه، از دیفالت میره روی مین و آپدیت میکنه. واسه همینه که اگه توی ویو مدل بخوای، فکر کنم برخورد کرده باشی، توی ویو مدل بخوای یک لاگ دیتایی رو روی دیسپچر آی او که روی دیسپچر آی او هست از اونجا آپدیتش بکنی، معمولا چیز میشه، کرش میکنه و چون ما دیسپچر رو اول چیز بکنیم، مینش بکنیم و بعد لاگ دیتا رو آپدیتش بکنیم، بتونیم آپدیتش بکنیم. اساسا آپدیت دات پست ولیو فکر میکنم، نمیدونم از آی او میشد یا نه، این الان مطمئن نیستم. خب کانتکست فلان دات جوین هم میدونیم دیگه، وای میسته حتما تا اونم تموم بشه و بعد حالا ادامه رو میره. To wait to explicitly wait by suspending until it's complete فلان، چون اونجا اویت داشتیم، لانچ هم حالا با جوین میشه این کارو کرد. حالا structured concurrency، اینجا دیگه مفاهیم مهمی رو باید یاد بگیریم. میگه نیا کن یه کروتین اسکوپ داریم که responsible for the structure and parent-child relationships between different coroutines. Coroutine scope. New coroutines usually need to be stored inside a scope. حالا coroutine context. Store additional technical information used to run a given coroutine, like coroutine custom name or the dispatcher specifying the threads the coroutine should be scheduled on. کانتکستش دیگه میدونی یه همچون حالتی هست. اسکوپ هم یعنی خب تو این اسکوپ، تو این محدوده در واقع اعتبار داره و خب همون ریلیشن پرنچالد و لایف سایکلش آره دیگه تقریبا همون. When launch they automatically create a corresponding scope، یه اسکوپ درست میکنه خودش. All of the received a receiver as an argument and coroutine scope is the implicit receiver type. New coroutine can only launch inside the scope.
The coroutine start by run blocking is the only exception because run blocking is defined as top level function. یعنی خودش ساسپندبل نیست. ولی لانچ و ایسینک ساسپندبله و حتما باید توی کورتین اسکوپ لانچ بشن خودشون هم. و خودشون میتونن n تا چالد داشته باشن چون خودش یه اسکوپ دیگه ای داره. واسه همین ما توی مین راحت میتونیم با ران بلاکینگ اون رو چیز انجام بدیم دیگه. مثلا فانکشن مین ران بلاکینگ این داستان. The same as this. دیس کلا میتونیم دیس رو حذف بکنیم چون دیس اینجا کورتین بودن. این چیز کاتی میدیم. اوکی. خب it's possible to create new by using coroutine scope function. بس با coroutine scope function تو میتونی یه دونه نیو اسکوپ درست بکنی بدون اینکه کروتینی رو درست بکنی. starting a new coroutine. To start new coroutine in a structured way inside a suspendable function without accessing to In a good example, you can also start a new coroutine from global scope. global scope.async or global scope.launch. این هم top level و independent. The mechanism behind the structure called structured concurrency. It provides the following benefit over global scope of the coroutines is called اون مکانیزم پشت چون global scope بی پدر مادر میشه دیگه. The scope is generally reasonable for بغلمون داره دوام میگه child coroutine whose lifetime is attached to the life cycle of the scope. lifetime of the scope. life cycle فرض که cycle که نیست lifetime دیگه. lifetime عبارت مشکل تر بود. The scope can automatically cancel child coroutines if something goes wrong or a user changed their mind and decided to revoke the operation. The scope automatically wait for the completion of all child. Therefore, if the not completed until the all coroutine launched in its scope have completed. پس parent complete نمیشه تا زمانی که همه چایلداش complete بشه. When using global scope چیز there is no structure that binds several coroutines to a smaller scope. Coroutines started from the global scope are all independent. این خیلی مهمه. Independent their lifetime is limited only by the lifetime of the whole application. مثلا وقتی تو اندروید این کارو میکنی بایند میشه به لایفتایم پروسس دیگه علل خاطر یعنی اپلیکیشن اسکوپ میشه یا ولی این ولی خیلی مهمه. این من نمیدونستم که در واقع همه کروتین هایی که توی این چیز میشه همشون ایندیپندنت. البته منظورش واقعا اینه که تک تک گلوبالا یا نه توی گلوبال چند تا من چیز لانچ بکنم چیز میشه. اینش متنش یکم ابهام داره به نظر من. It's possible to restore reference to okay specific but that won't happen automatically as it would with structured concurrency. واسه خیلی مستعد به فنا دادنه. نکن دیگه آقا هیچ وقت نیا که هر موقع دیدی از مجبور از گلوبال اسکوپ استفاده بکنی یه جا ریدی واقعا ریدی نکن این کار. Canceling the loading of contributors. Create two versions of the function that load the list of contributors. Compare how both versions have when you try to cancel the parent coroutine. The first version uses coroutine scope. The second is global. خب اینجا بودیم. خب با یه کورتین اسکوپ درست کرد و متد هم ساسپندبله. دقت داریم دیگه. و ایسینک کویتی داستان رو داریم. خب The delay affects all of coroutines that send request. خب
so there is enough time to cancel the loading after the code requests are sent. Create the second version. چرا این رو هم بازم ساسپندش کرد در صورتی که گلوبال اسکوپیم که عجیبه. نه اینو بیرون گذاشته چون این دیفرز رو چیز کرد اویت فکر کنم واسه اینه چون نکن ایسینک رو روی این اسکوپ لانچش کرد و لاگ داریم و 3 ثانیه نذاشت نه با 3 ثانیه میذاشت. چرا؟ The function now return the result directly not as the last expression inside the lambda line 1 و 3. خب پشمام جالبه. بنابراین میگه که در واقع همه اون کروتین ها که استارت میشن توی گلوبال اسکوپ تک تکشون دارن یه دونه ایسینگ لانچ میکنن چون ما دیدیم توی 4 بودیم توی 4 این و گلوبال اسکوپ داره بس گلوبال اسکوپ های مختلفه. الان داستان اینه are not as children of the coroutine scope line 2. Run the program not a concurrent for long until it and then click cancel the log. Sure. No requests are sent. Non-cancel. But the time choose but all the requests are still sent. Concurrent launch setup cancellation. Setup cancellation خودش تعریف کرده که میگه که یه دونه رفرنس از جاب گرفت چون رو همون جاب داره چیز کار میکنه دیگه. خب یه رفرنس ازش گرفت باش چیکار کرد؟ لیسنر اکشن لیسنر. فکر میکنم به خاطر اینه که اگه بخواد نیاز بشه کنسل بکنه و بعد اد کنسل لیسنر یه دونه لیسنر در واقع تعریف کرده. دیگه کنسل اد باتن واز کلیکت. ولی خب چون ستاپ کنسلیشن خب البته دقت کردیم دیگه چون ببین اینجا همه این ایسینگ ها خب تو دل اینن بنابراین راحت تو میتونی با این فکر میکنم دیگه باش کنسلش بکنی دیگه. بذار and then remove the creates of a new folder. نکنی هیچ دیلی چی کار کرد؟ اون توضیح نداد. خب اون کارم که کردیم بعدش که خب میتونیم این کار رو انجام بدیم دیگه کنسل کنیم دیگه. using the outer scope context dispatcher default other scope فلان. حالا بحث اسکوپ الان مطرح میشه که حالا اینو داریم کروتین اسکوپ داریم که ایسینگ داره میزنه. When you write code with the coroutines, for example, Android 1, it's common practice to use follow by default for the top coroutine and then explicitly put a different dispatcher when you need to run the code on different thread. راست میگی من فکر میکنم البته نه مثلا چیزایی مثل رتروفیت و روم و اینا من اینطور که تو داکیومنت میخوندم خودشون با دیفالت روی دیسپچر آی او میرن یعنی نیاز نیست که تو اکسپلیسیتلی حتما نتورک کالات رو مثلا بگیم که یوز کیس هم رو توی ویو مدل که میگن ویو مدل اسکوپ دات لانچ خب دیفالت رو مینه دیگه نیاز نیست که حتما بگم وید کانتکست حالا یوز کیس رو ببرم کالش رو ببرم روی اون خود رتروفیت که آی او یا چیز انجام میده. اما یه نکته وجود داره ممکنه توی یوز کیس یک سری مپرهای سنگینی انجام بدم خب اونو باید حواسم باشه که مثلا ببرمش روی دیسپچر دیفالت. این سوتیو من توی کامپوز نیوز دادم و کوروش بهم اشاره کرد که اینو باید درستش بکنم. این
این مشکل وجود داره. showing progress. اون اینه. من فکر میکردم آها جالب بود. خب نیا کن این کار کرد، بس روی دیفالته، رو دیفالته عوض کرد و بعد برد روی مین. البته آیا نباید میبردی پروگرس البته، ولی باید فلان کرد. اوکی بریم تسکشیش رو ببینیم، سولوشنش رو. خب یه ساسپندبلی که یه دونه از متد ساسپندبل هم میگیره، آپدیت فلان، که در واقع ریکوستش رو میزنه all user فلان for index فلان ولی user get repo all user plus user aggregate update all user index فلان. خب concurrency versus چی؟ consecutive versus concurrent. پشما یعنی چی؟ ترنسلیت بزنیم عوض شد. متوالی تلفظ کن، امویی تلفظشون نداریم. consecutive concurrent موازی قولی. خب پس این شکلیه. ریپو بگیر برو، بگیر آپدیت کن، بگیر برو، بگیر آپدیت کن. This code doesn't include concurrency, it's sequential, so you don't need synchronization. شاید زودتر برسه. اگه برسه چی؟ اون موقع بعد میتونید زودتر آپدیتش بکنید که دیگه چیز نشه. واسه این بس اینکه کانکارنسی رو چیز بکنیم میایم حالا از چنل استفاده میکنیم. در واقع کروتین یعنی یه چنله. خب این تا کروتین میتونم بهش چیز یا نه، یا بگیم آقا کروتین یه چیزی میریزه، یکی دیگه میتونه بخونه. در واقع باید خودش mutable state is quite difficult and error prone. Like a solution using callback. A simpler way is share information by communication rather than using a common mutable state. چون سر داستان mutable state ممکنه ریس کاندیشن هم رخ بده که یه ترد میخواد بنویسه، دو سه تا ترد میخوان بنویسن و یه ترد داره میخونه. لزوما ممکن نیست که آخرین دیتا رو بخونه، یا اینا که دارن می‌نویسن ممکنه بزنن داستان بکنن. واسه این بحث کانکارنسی واقعا مهمه تو این داستان. خب channel is our communication primitives that allow data to pass through فلان از این مسئله بازی که خب بحث پرودوسر کانسیومر دیگه، یه همچین پترنیه که در واقع تو اند پرودوسر داری و end تا کانسیومر ممکنه داشته باشی. واسه وقتی که اینطور که میگه این کار کرده چنل هم خیلی مهمه که در نظر داشته باشین، چون توی کار خودشو نشون میده. میگه که وقتی که آقا ما end تا receive بکنیم information توی یه دونه چنل، each element is handled only once by one of the customers. Once an element is handled, is immediately removed from channel. این خیلی مهمه. گرفتی دیگه داستان رو. You can think of a channel as similar collection of elements, or more precisely a queue, in which elements are added to one end and received from the others. A channel can suspend, send and receive operations. This happens when the channel is empty or full. جالبه.
خودش میتونه ساسپند بکنه پرودوسر رو وقتی فول شه. has an upper bound. Channel is divided by 3 different interfaces: send channel, receive channel, and channel, which the latter extending the first two. You usually create a channel and receive it in production as a send channel instance, so that only they can send information. Both send and receive methods are declared as suspend. خب send channel suspend یه send داریم، close داریم، receive داریم و interface channel که هر دوتا رو در واقع ارث بری کرده. extend کرد بقول خودش. خب the producer can also close a channel to producer to indicate that is no more element are coming. Several type of unlimited channel ولی out of memory ممکنه بخوری. When a customer tries to receive from an empty channel, it becomes suspended until some new elements are sent. زیبا بود. Buffered channel. This is considered by the specific number. با specific number. برای خب گفتیم دیگه وقتی که اگر چیز بشه all of the elements are internally stored. When the channel is full, the next send call on it suspended until more free space became. Holy shit, English. The remote channel is a channel without a buffer, the same as buffered channel with zero size. And the function is always suspend until the other is called. این چه کلمه جالبیه، اینم نمیدونم. میادگاه تلفظش چیه؟ راندی باحال بود. سایزش زیروه. If send function is called and others no suspended receiver call ready to process the element, then send is suspend. قشنگ. Similar, the receiver function is called and the channel اگر empty باشه باز there is این receiver suspend میشه تا یه دونه بیاد. The suspend name a meeting at an aggregate time and place. Refer to fact that meet on the same time دیگه. نه. سند کرد این یه حالت آخر لست رو نگه میداره در نمیاد شبیه یک استیت فلو میشه. سند کانفلیت چنل اوورراید میشه دیگه کیوی در کار نیست. این ایمپلیمنتیشن رو نمیدونستم مخلوط شده. کنفلیتد این توی تعریفش کرده دیگه. این که خب هیچی این سایز میخواد در واقع conflated یا unlimited. By default the channel is این خیلی مهمه که by default ریدن ساخته میشه. In the following task you create ریدن تو پرودوسر منطقیه دیگه. این نکته خیلی مهمه است. راندیوی خب پس با دیفالت یه چنل ما از اون جنسه پس کیوی اساسا در کار نیست. من همیشه فکر میکنم یه کیو دارم پشما. این ابهام داره که
حداقل یه چنل میساخت با کیو با سایز دیفالت. باز این یه چیز منطقی تری بود تا اینکه بیاد با دیفالت راندیوی بسازه. In default windows you can rendezvous two producer coroutines and one consumer coroutine. خب اینو چنل ساخت. نگاه کن A1 و A2 سند میشه و B1 هم چیز میشه دیگه و اونم که میاد ریسیو میکنه از چنل و لاک میکنه. A دان B دان. لاک هم که یه پرینت ساده است. دهن سرویس. Watch the video for the better understanding of channel. نه. Shit. 4 years ago. بانو اسمش خیلی سخته. چشم. ولی من اونو باید ببینم. میخوام better understanding of channel هم برسم بهش. اونجا کش شد. تا من بیارسم. نه خب کش نشد. یه در روی 720. چون 720 تایش بود. حتی 1080 ریکورد میکردیم. خب تو هم ببین دیگه اون چیز رو ببین. بریم سولوشن مستقیم بریم. خب یه کروتین اسکوپ داریم. ریسیو کردیم. چنل. خب یه چنل ساختیم. اوکی. یعنی ریپو به ازای همه ریپوها در واقع لانچ کرد یه دونه این و سند کرد یوزر رو توش. اونا رو ساسپند میکنه تا زمانی که چیز بشه دیگه. مثلا all user empty فلان چنل رو کجا ریسیو کرد؟ چنل کجا ریسیو شد؟ what the hell؟ چنل send اینجا چنل ریسیو میشه. users ریسیو میشه و اون میگیره اگریگیت میکنه و آپدیت میکنه. با چنل در واقع اون بحث پرسنتیجش رو داره هندل میکنه. یعنی چون حالتی بس شد send receive. خب you can now run the program and choose the channels option to load the البته منطقی دیگه چون نگم پرسنتیج در آن واحد یک مقدار یه حالت استیت داره. کیو یکم بی‌معنی میتونه بشه گفت هست. البته فکر میکنم اگه کیوش بکنیم ولی چون یه دونه کانسیومر داریم منطقی تر باشه. اینطوری ببین مثلا یه دونه کال میشه ساسپند میشه تا اد بکنه ولی ریکوستش رو میزنه. تو این کس فرق نمیکنه. تو این کس فرق نمیکنه چون صرفا داره دیتا رو پاس میده. همین اشکال نداره. البته خب خودشون مگه مموری اینو نمیگیرن چون تو فکر اینم که یه کیو داشته باشم حداقل مثلا بافرد باشه مثلا سایز 20. خب همزمان 20 تا کروتین لانچ میشن و وقتی دیتاشون کانسیوم میشه شروع میکنن به کامپلیت شدن و تموم شدن. تو مصرف مموری این قضیه تاثیر نداره. سناریوی زیبایی میتونه باشه. من فردا اینو از بچه‌ها میپرسم. بنویسم. خب بگیم آقا ما n تا پرودوسر نمبر n چنل این چی بود؟ کانسیومر راندیوی پشما اینطوری یادش گرفتم. راندیوی ران دیوید بدون دی دیوید یو اس همون داستان چیه. خب پس با این قضیه چنل طولو دارم. خب تستینگ کروتین تست که ما بلد نیستیم خیلی بده متاسفانه. هی کلا تو ویرچوال دیگه ران تست دیگه ران بلاکینگ دیگه نمی‌کنیم دیگه. واسه همین ران تست کرد. راست میگی دیگه. البته اینکه یه دونه چیزه. یه ران تست کرد. تست زیاد شاخ و دم هم نداره. چون از تست میترسیم اینقدر. کارنت رو گرفت. کارنت فور رو اجرا کرد که یه دیلی ملی فلانه و بعد چیز کرد. تمام.
Coroutines code auto advance without delay. Run test. The code with context dispatcher default in the example above, the test will fail. You will get an exception saying that the job has not been completed yet. You can test in version without modifying it using the dispatcher default dispatcher. حالا این بس آخه اینه که دیسپچر رو خب هارد کد نکنید، مثلا پارامتر رو پاس بریم پایین چه که تستیبیلیتی رو کد بالا بریم. You can specify the context element like the dispatcher when calling a function rather than when defining it, which allow for more flexibility and easier testing. The testing API supports virtual time is experimental and may change. باش. تاسک 8 تست تاسک تیپ سولوشن. ما مثلا میگیم توی سولوشن ران تست کرد، ماک پاک زد، ازرت زد، توتال و فلان دیگه. ران تست کارنت لود بیخیال. خب یه ورکشاپ هم داریم میتونیم ببینیم. Async programming with Kotlin. فکر کنم اصلا این سال پیش باشه نه؟ Kotlin کن. همین؟ آها مورد جتبک کامپوز یکی سریتون. خب Virtual time. خب همین این اپیزود تمام شد. مورد بعدی بس کنسلیشن تایم دیگه داکیومنت میشه دیگه، اون تو حالت توتوریال نمیگیره. همین نه همین یه ذره نیست، اینقدر. بعد میبینیم بذار اینم چی بود. بس این کاتینیکس کوروتینز تسته که مثالم گذاشته در اختیار دیگه. اگه تست واسه مهمه خود بخون دیگه، فعلا واسه من مهم نیست، هرچند که باید اینم بخونم خود من. ولی خب همین لایک، دونیت، کامنت و همه اون داستانا. من نمیدونم چقدر خسته میشم وقتی این ویدیو ریکورد میکنم. همین تا اپیزود بعدی بدرود.